اسرافیل 3 بار در سور میدود. خیلی وقت پیش سور رو گرفته، بوق. سور اول بهش میگوین سور فزع، سور وحشت. فزع یعنی وحشت. اول صداش ضعیفه، میاد همطور، بعد به جایی میرسه که وارد سور دوم میشه. کم کم سور شدیدتر می شود، صدای اون بوق شدیدتر می شود، به جایی قوی می شود که پرده گوش پاره می کنه و دلو در سینه می فشارد و مغز متوقف می کنه و حیات از انسان و تحرک از انسان می گیره. اونجا بهش میگن سور سعق، بیهوشی. قسمت دوم سور، سور بیهوشیه. کل من علیها فان، همه میمیرن، متحرک میشن، ساکن میشن، از حرکت میافتن. حضرت میخوام سور سوم سور قیامه. سور سوم سور قیامه. سورت به پا خواستنه. شلواری نیست که بکشید بالا، فراموش کرده بودید دکمه شلوار رو تو ببندی یا زیبش بکشی بالا، هرچی دست میکشی شلوار نیست. لخت مادرزاد. فاذا هم قیام ینظرون یوم تبدل الارض غیر الارض و السماوات و برزوا لله الواحد القهار. آسمان عوض میشه، زمین عوض میشه، همه بارز میشن از قبراشون مثل مور و ملخ، زن و مرد، لخت و عریان، مادرزاد بلند میشن. کسی حتی دستش این کاری نمیکنه جلو شرمگاهش بگیره، هیچ زنی. مردم کنارش ایستاده، ذهنشون به اونجا نمیرود که نگاه به سینه زنی بکنن یا به شرمگاهش بکنن. هر کسی سرشو گرفته اینطوری، فکرش فقط رو اون قضاوتی است و اون میزانی است که گذاشتن که چطوری درباره اونها قضاوت میشود. همه میمیرن اما یه نفر نمیمیره. باور بکنی یه نفر نمیمیره. اون کیه؟ همه میمیرن اما یه نفر نمیمیره. کل طبیعت میمیره اما یه نفر نمیمیره. غیر از خدا یه نفر دیگه نمیمیره. اون کیه؟ اون کسی است که نخواد بمیره، همیشه تلاش بکنه که همیشه زنده بمانه. میخوای بگم سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرد آن است که نامش به نکویی نبرند. اون یک نفری که همیشه نیت خیره، همیشه تفکرش مثبت و خیره، همیشه قدمش خیره، همیشه بخششش خیره، همیشه نگاهش خیره، همیشه زبانش خیره، همیشه گوشش خیره، همیشه حرکتش خیره، همیشه دعاش خیره، همیشه قلمش خیره، همیشه درمش خیره، همیشه قدمش هم خیره. سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، حتی اسرائیل هم چارش نمیکنه. باور بکنید حیات جاودانی را برای خودتون در حیاتتون تضمین بکنید که هیچ موقع نمیرید.